دوستان به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو بیماری پارکینسون رو با همدیگه بررسی خواهیم کرد. بیماری پارکینسون که اختلال پیشرونده مخرب و درازمدت دستگاه عصبی مرکزیه که عمدتاً سیستم حرکتی بدن رو مختل میکنه. نشانه‌های این بیماری معمولاً آرام و به تدریج ظاهر میشن و با پیشرفت بیماری علائم غیر تحرکی و غیر حرکتی نیز بروز میکند. آشکارترین نشانه‌های زودرس این بیماری عبارتند از لرزش، خشکی بدن، آرام شدن حرکات و دشواری در راه رفتن. نشانه‌های شناختی و رفتاری این بیماری نیز در اغلب افراد معمولاً به شکل افسردگی، اضطراب و فقدان علاقه و هیجان بروز می‌کنه. در مراحل پیشرفته‌تر بیماری پارکینسون بعضاً زوال عقل نیز شایع است. فرد مبتلا به پارکینسون ممکنه مشکلاتی در خوابیدن و همینطور سیستم حواس خود نیز تجربه کند. نشانه‌های حرکتی این بیماری به علت از بین رفتن سلول‌هایی که در توده سیاه مغز و در نتیجه کاهش دوپامین که یک انتقال دهنده عصبی رخ می‌دهد به وجود میاد. دوپامین برای حفظ الگوهای حرکتی طبیعی بدن اهمیت زیادی داره. دقیقاً به همین دلیله که بسیاری از درمان‌های پارکینسون با هدف افزایش سطح دوپامین در مغز انجام میشه. در بیماری پارکینسون از بین رفتن نورون‌ها یا یافته‌های عصبی در سایر بخش‌های مغز هم رخ میده و زمینه‌ساز برخی علائم غیر حرکتی این بیماری میشه. علاوه بر کاهش دوپامین و سلول‌هایی که دوپامین میسازند، پروتئینی به نام آلفا سایکولینی هم در بیماری پارکینسون نقش موثری داره. پروتئین آلفا سایکولین در حال عادی به برقراری کمک میکنه، اما در بیماری پارکینسون این پروتئین در توده‌های میکروسکوپی به نام جسم لویی به صورت یک توده جمع میشود. محققان بر این باورند که آلفا سایکولین در پیشرفت پارکینسون نقش داره و شاید بتوان درمان‌های جدید ایجاد کرد که جلوی جمع شدن این پروتئین رو بگیرن. اگرچه علت بروز این بیماری کاملا مشخص نیست، اما محققان می‌دانند که هر دو فاکتور ژنتیک و محیطی در بروز اون نقش دارند. همینطور در این میان میتوان به فاکتورهایی مانند افزایش سن، پیشینه خانوادگی، ابتلا به بیماری پارکینسون و جهش‌های ژنتیکی، جنسیت و قرار گرفتن در معرض سموم دفع آفات، برخی داروها و پیشینه آسیب و جراحت مغز به عنوان عوامل بروز این بیماری اشاره می شود. همینطور مصرف کنندگان تنباکو، سیگار، قهوه و چای ریسک کمتری برای ابتلا به پارکینسون دارند. تشخیص کیس های معمولی پارکینسون عمدتاً بر اساس نشانه های این بیماری به خصوص نشانه های حرکتی انجام میشه. از آزمایش های مانند تاثیربرداری عصبی میتوان برای تشخیص قطعی و کنار گذاشتن سایر بیماری ها استفاده کرد. پارکینسون معمولاً در افراد بالای 60 سال بروز میکنه. مردان بیشتر از زنان به این بیماری مبتلا میشن و نسبت ابتلای مردان به زنان 3:2 میباشد. پارکینسون ممکنه در افراد زیر 50 سال نیز ایجاد بشه که در این صورت پارکینسون زودرس خوانده میشه. طبق آماری که در سال 2015 به دست آمده است، حدود 6.5 میلیون نفر در جهان مبتلا به پارکینسون هستند و این بیماری سالانه به مرگ 117,000 نفر می انجامه. امید به زندگی متوسط تشخیص این بیماری 7 تا 15 سال می باشد. تاکنون درمانی برای رفع پارکینسون پیدا نشده، اما روش‌های مداوا برای کاهش این بیماری وجود داره. مداوای اولیه معمولاً با تجویز داروهای لویدوپا، داروهای بازدارنده مونوآمین اکسیداز یا داروهای آگونیست دوپامین شروع میشه. با پیشرفت بیماری اثر این داروها کمتر میشه و عوارض جانبی مانند حرکات غیرعادی عضلات بروز میکنه. در این مرحله ممکنه داروها به صورت ترکیبی استفاده بشه و دوز اونها افزایش پیدا کنه. مشخص شده که رژیم غذایی و برخی از روش‌های درمانی در بهبود این علائم تا حدی مؤثره. در مواردی که بیمار دچار علائم شدید حرکتی است و به دارو پاسخ نمیده، گاهی از جراحی برای قرار دادن ریز الکترونیک
و تحریک عمقی مغز استفاده میشه. در خصوص مداوای علائم غیر حرکتی پارکینسون مثل اختلال خواب و مشکلات عاطفی شواهد کمتری در دسترسه. اما برای پیشگیری از مبتلا شدن به بیماری پارکینسون چه روش‌هایی وجود داره؟ ورزش در میان سالی ممکنه ریسک ابتلا به پارکینسون در سالهای بعد رو کاهش بده. به نظر میرسه که کافئین و مصرف نوشیدنی‌های کافئین دار مانند قهوه نیز ریسک ابتلا به پارکینسون رو کاهش میده. حتی کسانی که از سیگار یا تنباکو بدون دود استفاده میکنن نیز نسبت به افراد غیر سیگاری ریسک کمتری برای ابتلا به پارکینسون دارند و هرچه مصرف تنباکو بیشتر بوده احتمال ابتلای آنها به پارکینسون نیز کمتر بوده. علت اصلی این تاثیر هنوز ناشناخته است. مصرف تنباکو ممکنه واقعاً فرد رو از پارکینسون محافظت کنه. همینطور آنتی اکسیدهایی از قبیل ویتامین C و ویتامین های E برای محافظت در مقابل پارکینسون مفیده، اما نتایج تحقیقات در این زمینه ضد نقیض بوده و تاکنون اثرات مثبت این مواد اثبات نشده است. نتایج تحقیقات در خصوص اثر چربی و اسیدهای چرب در پیشگیری از پارکینسون نیز ضد نقیضه. نشانه‌های اولیه‌ای در دسترسه که استفاده از داروهای ضد التهاب و داروهای مسدود کننده کانال کلسیم ممکن از پارکینسون پیشگیری کنه. در یک متاآنالیز در سال 2010 مشخص شد که داروهای ضد التهاب غیر استروئیدی به غیر از آسپرین با کاهش حداقل 15% در موارد ابتلا به پارکینسون مشاهده شده. همینطور داروهای دیگر از قبیل آمانتادین و آنتی کولینرژیکا ممکنه برای درمان علائم حرکتی مفید باشه، اما گذاری آنها فاقد کیفیت لازمه. بنابراین به عنوان نخستین انتخاب در درمان استفاده نمیشن. علاوه بر علائم حرکتی پارکینسون، طیف متنوعی از علائم دیگر هم وجود داره و چندین دارو برای درمان برخی از این مشکلات استفاده میشن. همینطور مطالعات اخیر نشان داده که عوامل ژنتیکی و محیطی از قبیل سابقه فامیلی مثبت، جنسیت مذکر، ضربه به سر، تماس با آلاینده ها به ویژه حشره‌کش ها و آلودگی هوا، آسیب مغزی، رژیم غذایی حاوی مقادیر بالای چربی های اشباع نشده، کمبود اسید فولیک، کمبود ویتامین D و کمبود ویتامین B12، همینطور دیابت و استفاده از آب چاه یا مصرف ترکیبات آفتکش، استرس و شیوه نوین زندگی در بروز این بیماری مؤثرند. مسلماً سبک زندگی و تغذیه سالم میتوان به پیشگیری از ابتلا به این بیماری کمک کرد. 50 تا 80% موارد پارکینسون به اختلال در مهارت‌های ذهنی، عملکردی و از دست دادن حافظه و سایر توانایی‌های شناختی مبتلا میشند. اما متاسفانه تاکنون درمانی برای این بیماری یافت نشده و درمان‌های موجود به منظور کاهش علائم، کنترل بیماری، جلوگیری از ناتوان شدن و از کار افتادگی بیمار مبتلا انجام میشه. تحقیقات ثابت کرده که خطر ابتلا به پارکینسون در افرادی که با سموم آفتکش در ارتباط هستند بالاست. کشاورزان بیشتر در معرض ابتلا به پارکینسون هستند. اما سوال اینجاست که آیا در آینده پارکینسون درمان می شود؟ هرچند درمان دارویی قطعی تا کنون برای پارکینسون پیدا نشده، اما به تازگی محققان دانشگاهی در آمریکا با استفاده از داروهای درمان مالاریا در حال کشف داروی توقف پارکینسون هستند. این محققان موفق شدند چشمانداز جدیدی برای توقف این بیماری پیشرونده ارائه بدند و این امید وجود داره که تا چند سال آینده درمان قطعی بیماری پارکینسون به دست بیاید. اما بهترین راه برای مقابله با اثرات مخرب پارکینسون ورزش کردن است. افراد با توانایی بیشتر باید حتما هر روز مقداری نرمش و ورزش انجام دهند و افراد با توانایی کمتر باید تحت فیزیوتراپی و کاردرمانی قرار بگیرند تا از خشک شدن عضلات و از کار افتادن آنها تا حد امکان جلوگیری کنند. تحقیقات ثابت کرده که افراد میان سالی که روزانه چند دقیقه توسط فرد دیگری ورزش داده می‌شوند، به عنوان مثال
کسی دست آنها را بالا میبرد یا پاهایشان را چند بار راست و خم میکنند، به مراتب وضعیت بدنی بهتری نسبت به افراد میان سالی دارند که پارکینسون آنها را به طور مطلق خانه نشین و بدون تحرک کرده است. دوستان، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. امیدواریم که این ویدیو رو با عزیزان خودتون هم به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.